السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کانال دکتر الطاف احمد سعیدی است و امروز میخوایم درباره واکسین کرونا صحبت های داشته باشیم. اگر از این کانال خوش شما میاد و تا هنوز این کانال را سابسکرایب نکردید، تکمی سابسکرایب فشار بدید و مرز این که ویدیو های جدید ما اپلود کنیم در نوتیفیکیشن باکس برای شما میاد، در صورتی که علامه زنگوله را فشار بدید. پس بیاین یک جا با هم اول باید درباره واکسین دیولپمنت یا چگونه انکشاف واکسین صحبت های داشته باشیم که واکسین کرونا را کشف کردن با کدام طریقه FDA کدام قوانین برای کسایی که واکسین کرونا را کشف میکنه ایجاد کرده است تا واکسینشان اپروف شوه. اولین چیزی که در واکسین دیولپمنت یا انکشاف واکسین ما باید در نظر بگیریم او سیفتی است. سیفتی واکسین یا محافظت واکسین میباشه که آیا همه واکسین ساید افکت زیاد برخوردار میباشه یا نمیباشه. بخاطر که این واکسین ها آیا گونه درست ضعیف شده است یا نزد شده است. بخاطر که ما میدانیم که واکسین ها از اثر ویروس های ضعیف شده به وجود میاد. دوم که از افیکیسی است. افیکیسی به معنای موثریت است. موثریت ما دیگه دو چیز در نظر میگیریم در موثریت. یکی موثریت آن در از اشخاص که پروتکتیف اگینست دیزیز، آیا در مقابل امراض این محفوظ است یا نیست، و دیگه پروتکتیف اگینست انفکشن و آیا این در مقابل انتانات هم محفوظ است یا نیست. بخاطر ما میدانیم ویروس کرونا پیش از اینکه ما را مصاب بسازه در بدن ما 14 روز ما سرش نمیفایم، یعنی اعراض علائم ما نشان نمیدیم. به خاطر انتان، یعنی انتان در بدن ما است ولی اعراض علائم نشان ندادیم تا هنوز. آیا در مقابل از این تو اشخاص این واکسین پروتکتیف یا محفوظ است یا نیست. و دوم ای که آن در اشخاص که ویروس هم در بدنشان مصاب شده است ولی اعراض علائم هم نشان دادن یا سمپتومیک هستن، در مقابل از او هم موثریت خوب نشان میته یا نمیته. این دو چیز ما در فکیسی در نظر میگیریم. حالا FDA کدام قوانین را که به خاطر اپروف کردن واکسین گذاشته است، او اول انیمال تستینگ است یا پری کلینیکل فیز برای شروع میکنن که دهی واکسین مورد ازمایش حیوانات قرار میتن. حیوانات برایش ازمایش قرار میدن، واکسین خود بالای حیوانات ازمایش میکنن. و دوم فیز 1 است که دهی انسان ها مورد ازمایش قرار میگیره، البته گروپ کوچک از انسان ها، و فیز 2 گروپ از میانه یا متوسط از انسان ها مورد ازمایش قرار می گیرن، و در فیز 3 گروه بزرگ انسان ها مورد ازمایش قرار می گیرن و بالاخره امرجنسی میشن. امرجنسی به این معنا که بالاخره اگر از فیز 3 اگر از مرحله فیز 3 ای واکسین عبور کرد، بالاخره FDA سازمان FDA اپروف میکنه و به اشخاص امرجنسی که وقت عاجل داشته می باشن با او زرق میکنش. حالا ما مرحله به مرحله هر یکی را مورد مطالعه قرار میدیم. اول پری کلینیکل فیز. پری کلینیکل فیز ما گفتیم که واکسین گیوین تو انیمالز، واکسین به حیوانات داده میشه، البته او حیواناتی که مشابه به اعضایشان مشابه به اعضای بدن انسان باشه، مورد یک تعداد موشها، خرگوشها، چمپانزی و غیره. دوم مانیتورینگ ساید افکتس. ساید افکتشان مورد مطالعه قرار میده که آیا اگر ما این واکسین بالای حیوانات که زرق کردیم، این با حیوان کدام ساید افکت عوارض جانبی نشان داد یا نداد. اگر نداد خوب، اگر داد دوباره باید سر واکسین خود کوشش کنن، یعنی ضعیفتر از آن چیزی کنش که فکر میکردنش. سیم نقطه که باید پری کلینیکل فیز در نظر گرفته باشیم او است که آیا این واکسین پریونت د دیزیز اور نات، همی مرض آیا این واکسین مرض محفوظ یا رویش میگیره یا نمیگیره. این هم در واکسین ها باید مورد ازمایش قرار بگیره. و مورد نقطه دیگری که باید در نظر بگیریم در پری کلینیکل فیز این است که افیکیسی یا موثریت واکسین در انیمال باید موثر باشه. موثر به این معنی که آیا همه واکسینی که ما در بدن حیوان زرق کردیم، این در بدن حیوان سبب تولید آنتی بادی میشه یا نمیشه. آنتی بادی پروداکشن است.
ای افیکیسی در مرحله پری کلینیکل فیز می باشه. خب اگه نقطه ها را عبور کرد و واکسین ما از پری کلینیکل فیز از مرحلهش رفت، یک مرحله دیگه داره ما به نام فیز 1 که دی فیز 1 با مرحله فیز 1 میره. از پری کلینیکل فیز اگه عبور کرد میره به فیز 1. ما فیز 1 چی میشه؟ در فیز 1 واکسین given to human، برای انسان ها واکسین داده میشه. ولی برای کدام نوع انسان ها؟ انسان های healthy، برای انسان های سالمی داده میشه. انسان های سالم یعنی اشخاصی که مریض باشن و مثلا با ویروس کرونا باشه، به او اشخاص هیچ واکسین داده نمیشه و اشخاص مسن باشن به او هم داده نمیشه، به خاطر که این فیز 1 است. شاید که واکسین به درستی ضعیف شده نباشه یا واکسین به درستی تولید شده نباشه، به خاطر مورد همین واکسین مورد ازمایش در اشخاص صحی و صحتمند ازمایش میکنیم. و البته این گروپ از اشخاص معمولا از 100 نفر کمتر، یعنی small size گروپ از مردم باید مورد ازمایش قرار بگیره. و سیومی که باز هم monitoring side effects در انسان ها، معمولا side effect از این واکسین ها از skin irritation یعنی استقراط جلدی شروع، بالاخره فتیگ، سردردی و بالاخره کوما و شاید که سبب مرگ یک تعداد اشخاص نیست شود. و چهارم نقطه که در فیز 1 باید شرط، چهارم شرطی که در فیز 1 است اوی است که دوزج یعنی همین واکسین باید دوزش تعیین شوه. اگر ما اپر لیمیت دوز استفاده کنیم، شاید که همین شخصی که ما برش استفاده کردیم ساید افکت هایش یعنی عوارض جانبی زیاد به شخص نشان میده. و اگر ما لاور لیمیت دوز استفاده کنیم، شاید که در بدن شخص انتیبادی تولید نشوه. و اگر زیاد استفاده کنیم ساید افکت شاید زیاد باشه. به همین خاطر در این مرحله فیز 1 باید دوزج افیکیسی دوز یا مؤثریت دوز واکسینه نیز باید یا دریافت کنیم. در این مرحله باید در فیز 1، در مرحله فیز 1، به همین خاطر در مرحله فیز 1 دوزج یا افیکیسی دوزج، مؤثریت دوزج واکسینه دریافت کنیم. خب مرحله دیگه و کیفدی شرط گذاشته است او فیز 2 است. در مرحله فیز 2 باز هم واکسین گیوین تو هیومن، برای مردم داده میشه، برای انسان ها زرق میشه واکسین. ولی معمولا یه گروپ مدرد یا متوسط از انسان ها که شامل انتروال 100 الی 1000 می باشه بین اشخاص باید داده شوه. و شرط دوم در فیز 2 ای است که ای اشخاص مچ ویت دموگرافیک شوه. مچ ویت دموگرافیک به این مانا که این واکسین نه تنها برای اشخاص هلتی یا اشخاص صحتمند باید داده شوه، بلکه همراه اشخاص که مریض هستن، همراه اشخاص موسن، همراه اشخاص که سنشان کم است، همراه اشخاص که نژاد افریقایی هستن، امریکایی هستن، سیاه پوست هستن، سفید پوست هستن، حتی جنسشان مرد هستن، زد هستن، همراه ازی هم نیز مورد ازمایش قرار بگیرن. یا میگم match with demographic یا با دموگرافیک باید مچ کنه. بعد از اینکه با دموگرافیک مچ کرد، شرط دیگه در مرحله فیز 2 باز هم ساید افکتس. ولی ساید افکتشان مانیتورینگ شوه. ساید افکت خوب ما برای شما در مرحله فیز 1 گفتم، همون یک گپ است. شرط دیگرش در فیز 2 دوزج افکیسی است. در اینجا دیگه دوز موثره دیجا ما خود دریافت کردیم، دیجا مورد ازمایش، مورد امتحان قرار می دادیم دوزا چه، ولی دیجا باید ما دوز چه فکیسی یعنی دوز موثریت تا دیگه دریافت کردیم دیگه. حالا این دوز موثریت برای مریضا باید چه شوه؟ زرق شوه. خب مرحله آخر که ما نام مرحله فیز 3 که سازمان FDA برایش
هانه ده کمپانی هایی که واکسین تولید میکنه، شرطش ای است که واکسین برای باز هم given to human، برای انسان ها داده شوه، ولی آن در انسان هایی که بین انتروال 1000 الی 10000، یعنی ده انتروال برای انسان ها زرق شوه، از 10000 نفر الی 10 از 1000 نفر الی 10000 نفر باید واکسین بالای انسان ها ازمایش قرار بگیره، و بعدش مانیتورینگ ساید افکتس، مانیتورینگ ساید افکتس، ولی در مانیتورینگ ساید افکتس از این نوع اشخاص که از 1000 گرفته الی 10000 مورد ازمایش قرار دادیم، یا شاید اعراض و علائم داشت پیدا کنن، اعراض و علائم پیدا کنن ولی پی سی آرشان نیز مثبت باشه، میشه که تو اشخاص هم داشت پیدا شوه، و یا هم میشه اشخاصی که ساید افکت ندارن ولی پی سی آرشان مثبت است. این نوع اشخاص هم میتونه دزی دمی انتروال 1000 الی 10000 نفر پیدا شوه، و میتونه که اشخاصی که اعراض و علائم دارن ولی پی سی آرشان منفی است، این نوع اشخاص هم نیز میتونه پیدا شوه، و اشخاص هم میتونه پیدا شوه که اعراض و علائم ندارن ولی پی سی آرشان هم منفی است. کی بهترین مردم هستن که اعراض و علائم هم ندارن ولی پی سی آرشان هم منفی است، تست پی سی آرشان منفی است، این نوع اشخاص هم میتونیم در این کتگوری دریافت کنیم. اگر مرحله فیز 3 ما عبور کردیم، بالاخره اف دی ای واکسین ما را اپروو میکنه و در ایمرجنسی هاست بهش استفاده میشه. در ایمرجنسی ها معمولا اون اشخاصی که در ایمرجنسی قرار دارن، معمولا اشخاص هلت کیر یا اشخاصی که در مراکز صحی کار میکنن، خط اول آنها باید داده شوه، و خط دوم هم امو نظامی ها و یا هم دیگه اشخاص. خوب دوستا، حالا میایم درباره میکانیزم تاثیر واکسین ها صحبت های داشته میباشیم. واکسین میکانیزم اف اکشن، ما میدانیم واکسین هایی که تا هنوز در جهان کشف شده است، سه نوع واکسین است که مدرنا و پفایزر است و استرازینیکا است. مدرنا و پفایزر که به نام بیونتک نیز یاد میشوند، اینها یک نوع تاثیرات میکانیزمشان یک چیز هستند، ولی واکسین استرازینیکا که پانتون اکسفورد کشف کردیش، این میکانیزم تاثیرش متفاوت تر از اون دو نوع است. خب کمپانی های مدرنا و فایزر، اینها از تکنولوژی امارنه استفاده کردن. تکنولوژی امارنه چی مانا؟ فرض کنیم اگه یه ویروس باشه، ویروس کرونا باشه، ما میدونیم در چهار طرف ویروس کرونا در سل در غشای حجرویش یک نوع پروتین است به نام اس اسپیک پروتین، که همین اس اسپیک پروتین است که بدن در مقابلش مقاومت نشان میده و نمیتونه که اسپیک پروتین از بین ببره، و اسپیک پروتینش بسیار قوی است. این اسپیک پروتین کرونا از کجا به وجود میاد؟ ویروس کس ما میفهمیم ویروس کس یارانه داره نه دینه. همین تکنولوژی ژنتیکی توسط تکنولوژی دریافتن که این اسپیک پروتین در داخل جین ویروس کرونا یک جین است که می اسپیک پروتین می سازه. همو جین مورد از ازمایش قرار دادن و آر ان ایش جدا کردن. فرض کنیم همین مورد از ازمایش قرار گرفت، آر ان ایش جدا شد. این آر ان ایش ضعیف کردن و در داخل یک مالیکول به نام لیپید نانو پارتیکل همی ساختمان دایره مانند که در داخلش آرنه بر شما تقسیم کردیم، همی به نام لیپید نانو پارتیکل یاد میشه، در داخل از اون محفوظ کردش، جا با جا کردش، بخاطر از این که تخریب نشوه، این یک محیط خوبی برای نگهداری آرنه میباشه، لیپید نانو پارتیکل. خب بعدش اگر ما همی واکسین، این واکسین جور شد، واکسین اگر ما به انسان زرق کنیم، البته در ازاله دلتویت و گلوتوس مکزوموس میشه که زرق شوه، این میروه، این واکسین میروه به حجره انسان میروه. فرض کنیم این واکسین ما زرق کردیم در بدن و این بلاخل لیپید نانو پارتیکلش باز شد و از داخلش آرنه خارج شد، به داخل حجره رفت. به داخل حجره، ای اگر حجره بدن ما باشه، ای دی ان ای هم رایبوزوم است. دی ان ای توسط ام ار ان ای مسنجر ار ان ای فرمان میده برای رایبوزوم که رایبوزوم بخونه فرمانه و امی رقم پروتین
جور کنه تا به بدن نیاز باشه، یعنی نیازهای پروتئینی بدن حجره را، نیازهای پروتئینی حجره را بوزم انجام میده. ولی ای مRNA که از واکسین میاد، این میاد وقتی که ای آمد ای ما تحت ترانسلیشن رایبوزوم قرار میگیره. امی پروسه ای که وقت رایبوزوم یک مسیج یک پیام میخونه و در مقابلش پروتئین تولید میکنه، همین را به نام ترانسلیشن یاد میکنه. این ترانسلیشن میشه، وقتی ترانسلیشن شد این پروتئین میسازه. فرض کنیم همین پروتئین ساخت رایبوزوم، این پروتئین ها رایرسال میکنه به غشای حجروی، دیگه یک آخذه است، دیگه نصب میشه. وقت نصب شد دو نوع پروتئین ارسال کرد و دو نصب شد. وقت نصب شد همی به نام MHC1 و دیگرش به نام MHC2 یاد میشه که اینها انتیجن پرزنتینگ سل ها هستن. انتیجن پرزنتینگ سل یاد میشه. انتیجن پرزنتینگ سل به این معنی است که انتیجن حاضر میکنن بالا، یعنی حاضر کننده انتیجن و انتیبادی هستن. خب همچنان ای انتیجن پرزنتینگ سل ها دکت داد حجرات دیگر نیز می باشه، بمانند حجرات بیتا سل، حجرات بی سل، حجرات بی سل، حجرات مکروفاژ و دندریتیک سل ها نیز همی MHC1 و MHC2 می باشه. خب وقتی که وصل کرد خودا، وقتی وصل شد دیجا یک حجره را می دیجا یک حجره توسط آخذه خود که آخذهش به نام TCR یاد میشه و یه هم خود حجره است که حجره به نام تی هلپر سل یاد میشه. تی هلپر سل دیگه خود وصل میکنه توسط آخذه شد، آخذهش به نام TCR یعنی تی سل رسپتر و این توسط یک اپسینن، اپسینن به نام اپسینن این یک چیز است که انتیجن مشخص میکنه، انتیجن شناسایی میکنه. اپسینن از این به نام CD4 است، CD4 توسط CD4 انتیجن مشخص و شناسایی کرد و بالاخره خود توسط آخذه TCR خود بالای MHC1 وصل کرد. وقتی وصل کرد میخواه که در مقابلش انتیبادی تولید کنه. تیل پرسل میه یک تعداد مالیکول ها را تنبیه میکنه که مالیکول ها به نام انترلوکینه 1, 2, 3, 5 و 6 یاد میشه. انترلوکین های 1, 2, 3, 5, 6 تنبیه میکنن. انترلوکین های وقت انترلوکین های 1, 2, 3, 4, 5, 6 تنبیه شد، انترلوکین ها یک حجره را به نام بی سل با یک حجره دیگه که به نام پلازما سل یاد میشه تبدیل میکنه. پلازما سل بی سل انکشاف میده با پلازما سل تبدیل میکنه. پلازما سل وظیفش چیست؟ پلازما سل وظیفش چیست که چی جور کنه؟ انتی بادی تولید کنه در مقابل چی؟ در مقابل همی ویروس شناخته شده ویروس کرونا انتی بادی تولید کنه. خب این میکانیزمی بود که تی هلپر سل در مقابل ویروس انتی بادی تولید میکرد، ولی تا هنوز MHC2 مونده است. انتیجن پرزنت سل که MHC2 تا هنوز مونده است. MHC2 یک آخذه دیگه در بالش وصل میشه که آخذه به نام TCR نیز یاد میشه، ولی این متفاوت تر است. به این معنی است که این حجره دیگه را حاضر میکنه دیگه که حجره دیگه به نام تی سایتوتوکسیک سل یاد میشه و تی سایتوتوکسیک سل اپسینینی که با خود داره، او اپسینین پروتئین به نام CD8 است. کامپوننت سیستم اصل البته یا شما باید امینولوژی خونده باشین. CD8 است، CD8 اپسینین است. اپسینین یعنی انتیجن مشخص میکنه و بالایش تی سایتوتوکسیک سل وصل میشه. وقتی وصل شد تی سایتوتوکسیک سل دوباره همو تکرار است، انترلوکین ها را تنبیه میکنه، انترلوکین ها بالاخره بیتاس بیسل ها را، بیسل ها به پلازما سل و بالاخره پلازما سل انتیبادی تولید میکنه در مقابل ویروس شناخته شده ویروس کرونا. و همچنان ETCX یا تی سایتوتوکسیک سل ها یک کار دیگر هم انجام میتن. اوی کار است که اگر در آینده همین حجره کس پیشش
آنتی بادی ها تولید شد، همین حجره سبب ازی شد که آنتی بادی ها تولید شوه، همین حجره میزبانه که داخلش واکسین ویروس کرونا یا ام آر ان ای ویروس کرونا ثبت شده است. اگه داینده مصاب با ویروس شوه، همه تی سایتو توکسیک سل میتونه همی را هم از بین ببره، در حالی که تیل پرسل نمیتونه که از بین ببره. این تفاوت میانه از این دو حجره بود که در جریان واکسین انجام میتن، در جریان همین میکانیزم تاثیر واکسین انجام میتن. خب حالا می با طرف واکسین استرازنیکا یا اکسفورد پانتن اکسفورد که کشف کردش، یه از تکنولوژی مارن استفاده نکرده است، بلکه اینها از تکنولوژی دینه استفاده کرده است. تکنولوژی دینه طوره که اگه این ویروس باشه و هم دوباره هم اسپایک پروتین های ویروس باشه، این اسپایک پروتین ما گفتیم که از آر ان ای که در داخل ویروس از جور میشه، این آر ان ای مشخص میشه که توسط از این جن همه این اسپایک پروتین تولید میشه. این اسپایک پروتین آر ان ای شه جدا میکنن توسط تکنولوژی جینیتک، ایره با دی ان ای تبدیل میکنن، دی ان ای آر ان ای با دی ان ای تبدیل میکنن. دی ان ای باز در یک ساختمان شش ضلعی که ما در اینجا برای شما ترسیم کردیم در داخل از این محافظت میکنش. همین ساختمان شش ضلعی ایره به نام چامپانزی ادینو ویروس یاد میکنن. دی ان ای ویروس کرونا را در داخل ویروس دیگری که به نام چامپانزی ادینو ویروس یاد میشه در داخل از این نگهداری میکنن. بخاطر همی ویروس، همی چمپنزی دینو ویروس یک محیط خوبه برای محافظت و نگهداری ویروس دینه یا دینه ویروس کرونا میباشه. خب وقت در داخل از این نگهداری کردنش و به انسان زرق کردن از طریق ازلی دیلتیوت و گلوتس ماکزیموس، هید به داخل حجره انسان شده و به داخل حجره انسان فرض کنیم شد و دیگه خو حجرات انسانی یا حجرات انسان نیز داره دینه می باشه، ولی چون حالا این دینه ما برش زرق کردیم، این دیگه حالا فرمان حجره از دینه نو می باشه، زرق ویرو دینه ضعیف شده ویروس کرونا فرمان می گیره. این دینه فرمان می ده توسط mRNA که mRNA یک پروتین ما تولید کنه. این پروتین توسط رایبوزوم خوانده میشه، ترانسلیشن میشه و بالاخره پروتین ساخته میشه. این پروتین ها دیگه عین تکرار از دیگه کارش بالای آخذه ها وصل میشن، بالای آخذه های غشای حجره وصل میشن و که به نام چی یاد میشه؟ به نام MHC1 و MHC2. MHC1 و MHC2 یک دیگه حجره را تنبیه میکنه به نام تی هلپرسل را تنبیه میکنه و تی هلپرسل توسط آخذه تی سی آر خود و اپسیونین سی دی 4 خود انتیجن شناسایی میکنه و بالاخره انترلوکین ها را تنبیه میکنه تا انترلوکین ها چی کنن؟ بی سل ها را با پلازما سل ها تبدیل کنه و پلازما سل ها سبب تولید انتی باڈی ها شوه و انتی باڈی ها بالاخره در مقابل کدام ویروس؟ در مقابل ویروس کرونا مقاومت نشان، در مقابل ویروس کرونا بجنگن و ویروس کرونا را از بین ببرن. خب و MHC2 چی میکرد؟ MHC2 انتیجن پرزنتینگ سل ای حجره دیگر به نام تی سایتو توکسیک سل حاضر میکرد و تی سایتو توکسیک سل
توسط اپسونین CD8 خود شناسایی میکرد انتیجن و وصل میشد و توسط آخذه TCR یعنی T-cell receptor و بالاخره تکرار انترلوکین ای هم تنبیه میکرد. انترلوکین بالاخره بیسل ها پلازما سل ها انتیبادی تولید میکرد، انتیبادی ویروس کرونا در مقابل ویروس کرونا، و ویروس کرونا را از بین میبرد. با وجود کی کار میکرد یا کار دیگه میکرد T-cytotoxic cell اوی بود که اگر داینده امی ویروس امی حجره میزبانه که سپیشش وی دینه ویروس کرونا را داره است، ای اگر داینده مصاب ویروس شوه ای را میتانه که از بین ببره. وی یک کار خوب است که صرف در T-cytotoxic cell ها را انجام میده. خب اوید میکانیزم تاثیری سه نوع واکسین کرونا. خوب دوستا، حالا بیایم درباره همی واکسین استروزنیکا یک تعداد مشخصاتش هم میخوایم برای شما مورد مطالعه قرار بدم. خب استروزنیکا واکسین است وقتی که هی در هنگام روز سفرم اگر به انسان زرق شود یا به یک شخص زرق شود، دوز دومش در روز 28 به انسان داده میشه، یعنی دوز دومش باید در روز 28 عکس گردد. بعد از اینکه دوز دومش در روز 28 عکس گردید 14 روز صبر شود. بعد از 14 روز اگر مریض اعراض علائم نشان نداد، خوب اگر اعراض علائم نشان داد PCRش تست شود. PCRش اگر مثبت بود بعدش دیگه باید مراحل دیگه را طی کرد، و اگر منفی بود خوب. متدش چی رقم بود؟ چی رقم استروزنیکا را چی رقم مورد مطالعه مردم قرار، مورد ازمایش مردم قرار دادن؟ در برازیل و یوکا، در برازیل و یونایتد کندم، در دو جای اینها همین واکسین مورد ازمایش قرار دادن. در برازیل 9000 نفر مورد ازمایش قرار گرفت و این تست بالاشان ازمایش شد، و در یونایتد کندم 3000 نفر. از 9000 نفر دو گروه انتخاب شد. دی 9000 نفر یک گروه پلاسیبو انتخاب شد. این پلاسیبو گروپی است که یعنی available therapy نیست، او امراضی که قابل تداوی نیستن ولی باز هم یک تعداد کنترل کنن، ولی قابل تداوی نیستن ولی کنترل میشن. او امراض پلاسیبو، او تداویی که 100% سبب شفای مریض نشوه ولی available treatment شوه، یعنی حداقل کنترل شوه او مرض، و پلاسیبو میگن. گروپ کنترل کننده مرض تعیین شد و گروپ کنترل کننده واکسین شد که واکسین کنترل میکردن. خوب او اشخاصی که عرض علائم مریضی داشتن و پلاسیبو یعنی مرضی ویروس کرونا را، مرضی کرونا را کنترل میکردن، با اونها گفته شد که شما یک دوزش اگر در روز سفرم داده یک یونیت، یک واحد، دوز دومی شده 28 روز بعد یک واحد دیگه باید بدهید. با وجود که این دو واحد دادن، یک واکسین دیگر به نام منینگو کوکل او را هم با ایشان یک جای به مریضا می دادن و بالاخره نتیجه خوبی می داد. ولی آن در اشخاصی که در یوکا، باز هم نیز دو گروپ تعیین شد، یکی گروپ پلاسیبو که مرض کنترل میکردن و دیگه گروپ واکسین که واکسین ویروس کرونا را کنترل میکردن. گروپی که پلاسیبو داشتن یعنی امراض مرض کرونا، یعنی با مرض کرونا مصاب شده بودن ولی اعراض علائم هم نشان داده بودن، با او گروپ گفته شد که شما در روز سفرم نیم واحد از دوزه باید به مریضا بدهید و در روز 28 یک واحد دوز به مریضا داده باید شود. و همراهی ازی با وجودی که یه باید بدین، منگو کوکل واکسین نیز باید همراهشان داده شود. ایده یوکا مورد از مایش قرار گرفت که بالاخره نتیجه گیری از هر دو ای شد که هم در برازیل و هم در یوکا در حدود 131 کیس مثبت ویروس کرونا دریافت شود. 131 کیس مثبت دریافت شد از 9000 و 3000 که تقریبا 12000
نفر میشه، 131 نفرش پی سی آر شان مثبت برآمد. نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این است که موثریت، نتیجه به این مانه که این موثریت واکسین استرازنکا چگونه است؟ فیصدی موثریتش در برازیل 62% بود، موثر بود، ولی در یوکا 90% بود. در برازیل 62% بود و در یوکا 90% بود. اگر ما توتال همین اردو را جمع کنیم، مجموعاً 70% افیکیسی واکسین استرازنکا باوجود میه. در حالی که 70% نیست، شاید که در مملکت های دیگر، چون در اینجا در یوکا 90% موثر بود و در برازیل 62%. یوکا چون مملکت سرد است و اشخاص یعنی نژاد سفید پستان در اونجا زندگی میکنن و برازیل نژاد سیاه پستان در اونجا زندگی میکنن، شاید در مقابل این واکسین استرازنکا در مقابل سیاه پستان اونقدر موثر نباشه، ولی در مقابل سفید پستان موثر باشه. به خاطر 70% موثر داشت. این واکسین چگونه محافظت میکنیم؟ درجه حرارت، در کدام درجه حرارت باید محافظت کنیم؟ اگر از نگاه و... یعنی این واکسین میتونه که در حدود درجه 36 الی 46 درجه فارنهایت محافظت شوه، یعنی زنده بانه، و اگر با سانتیگرید بگیم در حدود 2.2 الی 7 درجه سانتیگرید میتونه که واکسین زنده بانه و محافظت شوه، که بالاخره این واکسین میتونیم که با آسانی انتقال کنیم با تمام از طریق انتقالش، یعنی بسیار آسان صورت میگیره و نگهداریش هم بسیار با آسانی صورت میگیره. این تو جای شاید نباشه که 2.2 الی 7 درجه سانتیگرید تعیین کنن. آف واکسین، خب چقدر نمبر آف واکسین، چقدر واکسین تا هنوز پروڈکت یا تولید شده است؟ در سال 2020 واکسین استرازنکا 30 میلیون تولید شد، در حالی که در تا با سال 2021 گفته شده است که 4.5 میلیون واکسین میخواهیم که در سال 2021 به تمام 4.5 میلیون نفر چی کنیم؟ توزیع کنیم. حالا میریم بالای مدرنا و فایزر صحبت میکنیم. خوب دوستا، حالا میریم بالای مدرنا، بالای واکسین مدرنا مشخصاتش صحبت میکنیم. واکسین مدرنا اگر در روز صفرم به مریض داده شوه یا به شخص سالم داده شوه، در روز 28 دوز دومش باید داده شوه و بعد از این 14 روز منتظر شوه، یعنی 14 روز صبر شوه. اگر مریض آراز علائم نشان نداد خوب و خوب، اگر آراز علائم نشان داد تست پی سی آر باید شوه، پی سی آر تست باید شوه. میتونیش چی رقم بود؟ در واکسین مدرنا در حدود 30,000 نفر، بالای 30,000 نفر از مایش قرار گرفت، که از این جمله دو گروه باز هم تعیین شد، یکی گروه پلاسیبو و دیگه گروه واکسین. گروه پلاسیبو گروهی است که اشخاصی که مصاب با ویروس کرونا شدن و آراز علائمشان شدید است، این اشخاص کنترل مرضی در دست از ایناست. پلاسیبو می با مریض فسالین تطبیق میکنن و بالاخره یک تعداد دواهایی که مرضشان را کنترل کنه از اونها استفاده میکنن. و گروهی که واکسین است، آنها یعنی آراز علائم شدید ندارن، برایشان واکسین زرق شده است، برای اردو واکسین زرق شده. گروهی که با پلاسیبو هستند، آنها 185 کیس مثبت واکسین کرونا در 30,000 نفر دریافت شد، که از آن جمله 185 کیس 30 نفرشان شدیدن آراز علائم که از اسکن اریتیشن شروع و بالاخره فتیگ و کوما و شاید که مرگ و میرم داده باشن. و گروهی که بالای واکسین تعیین شده بود، اونها گفتند 11 نفر کیس مثبت واکسین کرونا با وجودی که واکسین تطبیق کرده بودم دادن، ولی 0% هیچ نوع آراز علائم شدیده در هیچ نوع، یعنی مریض را پیدا نکردن که آراز علائم شدیده درشان با وجود آمده باشه. بنابراین این بسیار یک واکسین خوب است. افیکیسیش رقم یا ریزولت، نتیجه چی میگیریم؟ موثریت واکسین چی باید شود؟ چی نوع بوده؟ موثریت واکسین در دو نوع است، یکی against disease و دیگه against واکسین. در مقابل مرض که پلاسیبو را گروه پلاسیبو انتخاب کرده بودیم، در مقابل واکسین گروه واکسین انتخاب کرده بودیم. اول در مقابل مرضی، اگر ما 185 منفی 11 کنیم در حدود 174 میشه. 174 تقسیم 185 میکنیم، 185
و ضرب 100 میکنیم که در حدود 94.5% میشه. یعنی این واکسین در مقابل امراض 94.5% مؤثر است، ولی در مقابل اون اشخاصی که تنها واکسین برشان ضرب شده است و دیگه نوامارزی نداشتن، در مقابل اون اشخاص بخاطر که 0% اعراض علائم دارن 0% اعراض علائم دادن، پس این 100% است در مقابل گروپ واکسین 100% مؤثر است. پس این بسیار یک واکسین مؤثر است و فایده ناک است. خب درجه حرارتی که باید او نگهداری شود و محفوظ شود او -4°F که مطابق به -20°C میشه، یعنی محافظت از این واکسین بسیار سخت است. شرایط نامناسب، یعنی در افغانستان خصوصا شرایط نامناسب است که در -20°C باید واکسین حفاظت و نگهداری کنن. خب تا هنوز که واکسین تولید شده است، در سال 2020 20 میلیون تولید شده است، ولی در سال 2020 گفته شده است که 1 میلیون واکسین میتونیم ما تولید کنیم. شرکت مدرنا این صحبت گفته است و حالا پا فایزر هم میگه ما رو مطالعه قرار میدیم. خوب دوستا، حالا میگم درباره واکسین مدرنا مشخصاتش ما رو مطالعه قرار میدیم. واکسین مدرنا در روز صفرم اگر با شخص داده شود، در روز 28 دوز دومش باید داده شود و بعد از دوز دوم 14 روز صبر شود. اگر مریض اعراض علائم نشان نداد خوب، اگر مریض اعراض علائم نشان داد پی سی آر و تست میشه که شدید نباشه و جدی نباشه. خب متدش با چگونه بود؟ واکسین مدرنا در حدود 30,000 نفر، بالای 30,000 نفر آزمایش شد. که از آن جمله باز هم دو گروه انتخاب شد، یک گروه پلاسیبو یک گروه واکسین. گروه پلاسیبو آن در گروهی است بالای اشخاص تعیین میگردد کون اشخاص مصاب با ویروس کرونا شده باشند و اعراض علائمشان هم شدید باشه. گروپ پلاسیبو بارشان تعیین میشه و اینها را کنترل میکنه. از یک تعداد دواهای سالین و یا هم دیگه دواها استفاده میکنن به خاطر کنترل مریضی، نه به خاطر تداوی مریضی. و گروپ واکسین آن در اشخاصی که اعراض علائم ندارن، شدید نیست اعراض علائمشان و هیچ نوع مریضی سالم هستن، برایشان گروپ واکسین تعیین میگرده و واکسین کنترل میکنه که واکسین کدام خرابی در وجودشان به وجود نبیاره. این دو اشخاصی که بالای پلاسیبو، یعنی بالای پلاسیبو گروپ بودن، آنها 185 کیس واقعه مثبت ویروس مرض کرونا را دریافت کردن، که از آن جمله 30 شخص از 30,000 نفر 30 شخص اعراض علائم بسیار شدید، که اعراض علائم شدید آن از جمله اسکن اریتیشن شروع، بالاخره فتیگ، کوما و مرگ و میرم در 30 نفر شامل می باشد. ولی گروپی که بالای واکسین کرونا تعیین شده بود، آنها گفتن که ما 11 کیس مثبت کرونا داشتیم، که از آن 11 کیس 0، یعنی یه هیچ کس هم اعراض علائم شدید نداشت. پس این بسیار موثر شاید باشه این واکسین. حالا موثرتش هم میخوایم دریافت کنیم. رزلت ما چیست؟ نتیجه ما چی میشه؟ نتیجه ما این میشه که موثرت واکسین باید دریافت کنیم. موثرت واکسین است که موثرت واکسین برای دیزیز، برای اون ده گروپی که پلاسیبو بدن و بالای امراض چگونه میباشه و بالای واکسین چیست. خب گروپی که اشخاصی که مریضی داشتن و پلاسیبو بالاشان، یعنی تداوی های پلاسیبو بالاشان صورت گرفته بود، او را چی قسم موثرتش را دریافت میکنیم؟ 185 نفر است. 185 -11 میکنیم که در حدود 174 میشه. 174 تقسیم 185 میکنیم، ضرب در 100 میکنیم، کی تقریبا 94.5 میشه. 94.5% این واکسین بالای گروه پلاسیبو یا آن اشخاصی که مرض داشتن، مرضی کرونا پیشکی بود در داخل بدنشان، 94.5% است. ولی آن اشخاصی که واکسین بود، واکسین پیش ازی که واکسین کننش صحت داشتن، آن اشخاص 0% بودن، یعنی هیچ اعراض علائم پیدا نکردن. پس بنان
نتیجه موثریت واکسین ما در این اشخاص 100 درصد می باشه. 100 درصد و 94.5%. حالا میایم دریافت کنیم که استوریج تمپریچر در کدام درجه حرارت باید این واکسین محافظت شود. این واکسین اویلیبل است در منفی 4 درجه فارنهایت که مطابق با منفی 20 درجه سانتیگراد میشه. پس حفاظت از این واکسین بسیار سخت و دشوار است. بنان در شرایط افغانستان منفی 20 درجه سانتیگراد تو ماشینا باید باشه که محافظت شود و انتقال از این هم شاید یک تعداد جنجال داشته باشه، از یک جا به دیگه جای انتقال میشه. نمبر واکسین، چقدر واکسین تانوس از شرکت مدرنا تولید شده؟ از سال 2020 20 میلیون واکسین تولید کرده بودن، ولی گفته شده است که در سال 2021 میتونیم 1 میلیون واکسین ما تولید کنیم تا برای تمام مردم به نشر برسه. حالا میریم واکسین پفایزر مورد مطالعه قرار میدیم. خب دوستا، حالا میریم واکسین پفایزر که نام دیگرشان بیونتک است مورد مطالعه قرار میدیم. واکسین پفایزر اگر در روز صفرم داده شود در روز 21 دوز دیگرش داده میشه و 7 روز باید صبر شود. بعد از 7 روز اگر مریض آراز علائم نشان نداد و خوب اگر آراز علائم نشان داد PCR تست شود و تمدید شود. متد چی رقم بود؟ واکسین پفایزر در حدود 43000 نفر، بالای 43000 نفر از ماش قرار گرفت که بازم دون تیم انتخاب شد. یک تیم برای پلاسیبو تریتمنت و دیگه برای واکسین، یک گروه برای کنترل مرضی و دیگه گروه برای کنترل واکسین. برای کنترل مرضی گروهی که انتخاب شده بودند آنها گزارش دادن که از ما از 40000 نفر جمله 162 نفر که واقعات کروناشان مثبت برآمد، که از این جمله 9 نفر سیویر سیمتوم داشت، یعنی آراز علائمشان شدید بود که یعنی مرگومی رو هم دهی شامل از این 9 نفر، ولی گروهی که با بالای واکسین تعیین شده بودن آنها گزارش دادن که 8 کیس واقعی مثبت کرونا داشته بودن و از 8 کیس یک کیسشان آراز علائم شدید داشتن. اگر ما ریزولت ما ای باشه که افکیسی یا موثریت از این محاسبه کنیم موثریت از این میشه که 162 منفی 8 میشه 154. 154 تقسیم 162 ضرب در 100 میشه تقریبا 95%. پس بالای امراض 95% مؤثر بود و بالای واکسین 9 منفی 1 مساوی میشه به 8. خب 8 خب 1 تقسیم 8 ضرب در 100 تقریبا 87.4% میشه. ولی بالای واکسین 87.4% چی بود است؟ مؤثر بود است. در کدام درجه حرارت باید یه محافظت کنیم؟ در حدود منفی 9 درجه فارنهایت که منفی 70 درجه سانتیگراد میشه. پس این یک حرارت منفی ناگسستنی است که بسیار سخت است در این شرایط که ما بتانیم که واکسین محافظت کنیم و انتقال از این بسیار با مشکل و با جنجال صورت میگیره. خب چقدر واکسین تولید شده است؟ در سال 2020 50 میلیون واکسین تولید شده بود، ولی در سال 2021 1.3 بیلیون واکسین تولید شده است. معلومات درباره واکسین کرونا که ما برای شما تقدیم کردم، تا معلومات دیگر و لکچر دیگر شما را به الله پاک و بی‌نیاز می‌سپارم. چنل ما را سابسکرایب کردنش فراموش نکنید. الله حافظ و مددگار شما.